توی چند ثانیه یه تکنیک متقاعد سازی بهت یاد میدم که بهت این توانایی میده که هر کسی رو متقاعد کنی تا کاری که میخوای رو انجام بده. توی دهه 90 میلادی یه روانشناس آزمایش کوچیکی انجام داد که طی آزمایش یه اثر روانی به اسم زیانگریزی رو کشف کرد. روانشناس اون اثر رو اینجوری تعریف میکنه که حساسیت آدما به ضرر کردن 2 برابر بیشتر از به دست آوردنه. به طور معمول اگه $100 بهت بدم خوشحال میشی، ولی اگه همونو ازت پس بگیرم 2 برابر بیشتر ناراحت میشی. پس اگه میخوای دوستتو متقاعد کنی که همراهت ورزش کردن رو شروع کنه، بهش نگو بیا ورزش کن خوش اندام میشی. در عوض بهش بگو داری هی چاق‌تر و چاق‌تر میشی. اینطوری پیش بری پس کم کردن خیلی واسط سخت میشه و اون خودش متوجه میشه که الان بهترین وقت برای کاهش وزنه و اگه شروع نکنه به ورزش کردن این فرصت رو از دست میده. دقیقاً این اثر در بازاریابی هم صدق میکنه. پس کاری کنیم که مشتریا بدونن اگه از شما نخرن چه چیزی رو از دست میدن. به مانی ملحق شو تا قدرت رو یاد بگیری.